مادر ای تنها رفیق و ناجیم، ای محرمم مهربان هستی چرا در اوج ایام غمم. این تویی مهمان جنت در بهشت لایزال، من زنم در آسمانت چون پرستو بالبال. گریم شبها تو را از خواب شیرین خسته کرد، شیر پاکت لحظه های زندگی را زنده کرد. چون فرشته ز آسمان ها آمدی بر این زمین، ای فدای خاک پایت ای صدای بهترین. می پرستم در دلم بعد از خدا تنها تو را، خواهمت تا اوج مستی قدر 100 دریا تو را. تک گل خوش رنگ و خوشبو بین صدها سوسنی، چون غم و شادی درون قلب و چشمان منی. سایه بخشیدی دلم را در بیابانهای غم، تکیه‌گاه خستگی هایم شدی در بیش و کم. در شبان تیره ما ماهتاب روشنی، در زمستانهای غم چون شعله در قلب منی. خانه با لبخند تو سرشار شادی می شود، غم به دیدار رخت در کار شادی می شود. ای وفادار قدیمم، ای همه مهر و صفا، من بدی کردم و کردی تو مراعات و وفا. غرق شرمم که به جز رنج ندیدی از من، جز 200 میوه اندوه نچیدی از من. تو شهابی به شبان دل تاریک منی، مثل روحم ز ازل همره و نزدیک منی. یک گل سرخ ولی خار به دامانت نیست، به جز آرامش من مایه سامانت نیست. همه عمرم به فدای قدم همچو گلت، به فدای نگه گرم و رخان سنبلت. باش تا باشم و امید تبسم باشد، غم درون نگه و سینه من گم باشد.